سلام تماشابینان گرامی، خلاصه خبرهای مهم 3 ایول تاجیکستان و منطقه را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز. در این برنامه بازداشت باز یک وزیر سابق به پرونده نسیم عالمزاده مور مخفی زدند. مادر 65 ساله دلشاد کراسافچک به 13 سال زندان محکوم شد. مرگ 8 کس، 3 مهمان از ازبکستان و 5 عضو یک عائله از عینی در 2 صدمه دهشتبار. ایران ویزا را برای شهروندان تاجیکستان رسما بیکار کرد، ولی با 4 شرط. مصادره 62 عدد سلاح سرد در دوشنبه، 6 سلاحش از دست نورسان. و اکنون تفصیلات خبرها. نسیم خواجه عالمزاده، سابق وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی تاجیکستان در سالهای 2017-2020 که بعد برکناریش 4 سال باز رهبری پژوهشگاه گاستروانترولوژی جمهوری را بر دوش داشت، در پایان ماه ایون بازداشت شده است. در این باره روز 3 ایول سال 2024 به پایگاه خبری بامداد 2 منبع گوناگون از جمله یکی از خویشاوندان نزدیک نسیم عالمزاده خبر دادند. خویشاوند نزدیک وزیر سابق با تصدیق خبر بازداشت عالمزاده گفت که بازداشت او روز 29 ایون سال 2024 صورت گرفته. او اینک چند روز باز در حبس در بازداشتگاه قرار دارد. اما این صحبت بامداد در مورد اینکه نسیم عالمزاده را با چه اتهامی و کدام نیاد حفظ حقوق دستگیر کرده است اظهار بیخبری کرد و تنها گفت بنا به اطلاعی که او دارد به پرونده وزیر سابق تندرستی مور مخفی زدند. به بامداد هنوز میسر نشده است که توسط منابع دیگر تفصیلات پرونده نسیم عالمزاده را به دست آورده عیبنامه به ضد او اعلام شده را روشن کند. اما معمولا مور مخفی به پرونده های زده می شود که به امنیت دولتی ربط می گیرند، از جمله مقامات به پرونده سید جعفر عثمانزاده وکیل پارلمان و رهبر سابق حزب دموکرات تاجیکستان که 12 ایون با اتهام غصب حاکمیت بازداشت شد مور مخفی زدند. هنوز معلوم نیست که نسیم عالمزاده با اتهام دست داشتن در یگان جنایت کروپسیونی دستگیر شده است و یا در بستگی به پرونده عثمانزاده. قرار معلوم در رابطه به پرونده عثمانزاده که به پرسر و صداترین پرونده سیاسی سالهای اخیر تبدیل یافته است، تا امروز 10 نفر اکثرا منصبداران در گذشته خیلی بلندپایه بازپرسی شده، چند نفر آنها به حبس گرفته شدند. مقامات این مسر و صداها برای بازجویی و بازداشت‌ها را تا حال یگان بار شرح ندادند، ولی منابع غیر رسمی در شمار دستگیر شدگان در پیوند به غصب حاکمیت نفران چون سابق اجرا کننده وظیفه پرزیدنت تاجیکستان و رئیس شورای عالی اکبرشاه اسکندروف، وزیر سابق کارهای خارجی تاجیکستان همراخان ظریفی، معاون رئیس حزب دموکرات و ژورنالیست احمدشاه کاملزاده، فرمانده سابق الفا پلکوونیک نرزالله نعیموف را نام میگیرند. دادگاه عالی تاجیکستان ساجده سیدمرادوف، مادر 65 ساله دلشاد سیدمرادوف ملقب به دلشاد کراسافچک و یا دلشاد اسبر را به 13 سال زندان محکوم کرد. پسر او کارمند سابق نهادهای حفظ حقوق تاجیکستان ماه مارس سال جاری با جرم تهیه و رهبری جنایت سنگین، ربودن و قتل معاون اول رئیس اوریون بانک شورت اسمتالایف به حبس عمرباد محکوم شد. قبلا عیبدار کننده دولتی برای ساجده سیدمرادوف 14 سال زندان طلب کرده بود. بنا به اطلاع منابع رادیو آزادی، دادگاه عالی این زن سالخورده را به قلابی، ساختکاری اسناد، غصب قطعه زمین و مانعی به تفتیشات گناهکار دانست. نزدیکانش عیب‌های به ضد ساجده سیدمرادوف را بی‌اساس می‌نامند، اما در عین زمان شکایت کردن از حکم صادر کرده دادگاه را بی‌فایده می‌دانند. 2 منبع در دادگاه عالی گفتند که حکم ساجده سیدمرادوف 19 ایون صادر شد ولی تا حال قوه قانونی نگرفته است. به گفته منابع امروز با ساجده سیدمرادوف 2 کارمند اداره بایگانی و یک مسئول سابق کارخانه به قیدگیری مال و ملک غیر منقول نیز جزا گرفتند. آنها در ساختکاری اسناد به سیدمرادوف یاری دادند و برای آنکه گناهشان وزنی نبود تنها جریمه شدند. افزوده است منصوبت رادیو آزادی در دادگاه عالی این 3 نفر از قرار دادگاه شکایت نکردند و گذشت 2 هفته از صادر شدن حکم ساجده سیدمرادوف نیز از حکمش شکایت نکرده است. یکی از پیوندان نزدیک این زن گفت از سیدمرادوف به خاطر پسرش دلشاد قصاص گرفتند. در دادگاه عالی این را رد کرده و گفتند حکم بر اساس دلیل صادر شد و اگر او نوروزی است بگذار شکایت کند.
مسئولان دادگاه عالی گفتند سید مرودوف تا 5 ایول حق دارد به زینه بالایی دادگاه شکایت کند. همصحبت رادیوی آزادی در دادگاه عالی در شرح عیبنامه گفت که اتهام قلابی و ساختکاری اسناد نسبت به این زن به خرید و فروش یک خانه در سال 2016 ربط دارد. پیوندان سید مرودوف هم تصدیق کردند که یک بحث اساسی در پرونده مسئله خانه است که دادگاه آن را مصادره کرده است. در دادگاه عالی مصادره شدن خانه را تصدیق یا رد نکردند. مسئولین دادگاه تنها گفتند خانه را شوهر سوجیده سید مرودوف پیش از وفاتش به یک نفر توفه کرده است، اما گویا این زن منزل را باز به 2 نفر دیگر فروخته است. بحث این خانه علیحده در دادگاه شهر دوشنبه ادامه داشته است. اتهام دیگر در پرونده سوجیده سید مرودوف خود سرانه غصب کردن قطعه زمین است. تفتیشات معاین کردند که سید مرودوف در آشیانه یکم بنای بلند آشیانه در دوشنبه زندگی میکرد و زمین پایان بنا را غصب کرده است. گفته است منبع در دادگاه عالی پیوندان سید مرودوف در این باره چیزی نگفتند. اتهام چهارم در پرونده سوجیده سید مرودوف به قضیه پسرش دلشاد سید مرودوف ربط داشته. مفتش از بالای سوجیده سید مرودوف شکایت کرده است که در رفت تفتیش قضیه پسرش بر روند تفتیشات دخالت و ممانعت کرده است، اما مقامات نگفتند که سوجیده سید مرودوف چگونه به کار تفتیشات مانع شده است و یا دخالت کرده است. سوجیده سید مرودوف سال 1959 همسر رهبر سابق کارخانه پردرآمد تاجیک نفت بود. خود سوجیده سید مرودوف در گذشته سالهای زیاد مدیر فروشگاه مرکزی دوشنبه یا تسوم بود و بعداً صاحبکاری میکرد. شوهر کنونی او در وزارت کارهای داخله در یک منصب بلند کار میکند. سوجیده سید مرودوف روز 3 آگوست سال 2023 در حال دستگیر شد که پسر او دلشاد کراسافچک بعد کشتن شورت اسمتالایف از تاجیکستان فرار کرده بود و مقامات در پی جستجویش بودند. اون وقت فرضیه هم صدا میداد که ظاهرا مقامات با بازداشت مادرش میخواهند دلشاد سید مرودوف را به بیرون شدن از پناهگاهش و به تاجیکستان برگشتن و خود را به مقامات تسلیم کردن وادار کنند. در حقیقت در اول ماه اکتبر سال 2023 یعنی یک ماه بعد بازداشت مادرش دلشاد سید مرودوف که چندین ماه توانست از تعقیب مقامات فرار کند، به طور مرموز زولانه در دست و به تاجیکستان آورده شد. کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که روز 2 ایول سال 2024 در 2 صدمه دهشتبار در کیلومتر 5 راه دوشنبه خوجند در حدود نویه ورزاب در راه عینی کوهستان مشچا در نزدیکی دهه شوت که پایان نویه عینی 8 نفر 3 مهمان از جمهوری ازبکستان و 5 عضو یک عائله از شوت که پایان با شمول زن و شوهر و 3 فرزند خردسال آنها به هلاکت رسیدند. تنها در یک هفته اخیر بر اثر صدمه و در راههای تاجیکستان حدود 30 نفر از جمله تقریبا 10 کودک جان باختند. بنا به اطلاع کمیته صدمه اول مرگبار 2 ایول سال 2024 تخمیناً ساعت 13:00 در کیلومتر 5 شورای دوشنبه ورزاب خوجند روی داد. راننده ماشین تمغه نکسی با رقم‌های دولتی ازبکستان هنگام حرکت از سمت شهر خوجند به طرف شهر دوشنبه به ماشین بارکش کماز برخورده است. در نتیجه صدمه راننده و 2 مسافر نکسیا در جای حادثه جان دادند. همه آنها شهروندان ازبکستان بودند. نجات بخشان کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان به جای حادثه آمده هلاک شدگان را با استفاده از تجهیزات مخصوص از داخل ماشین پچق شده بیرون آوردند. شخصیت راننده را معاین کردند. او بایگیتوف نور محمد سال 1964 ساکن ولایت فرخانه بوده است. شخصیت مسافران او نیز معاین کرده می شود. کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان درباره این حادثه روز 2 ایول خبر داده است. صدمه دوم دهشتبار در حدود نویه عینی ولایت سوخت رخ داد. 2 ایول سال 2024 تقریبا ساعت 16:50 در نویه عینی کوهستان مشچا در نزدیکی دهه شوت که پایان جماعت مرز نویه عینی راننده ماشین تمغه موسی ساکن 32 ساله دهه شوت که پایان هنگام حرکت از طرف مرکز نویه به طرف دهه شوت که پایان از عهده اداره ماشین برآمده نتوانسته ماشین را به تقریبا 450 متر چپه کرده است. در نتیجه همه 5 نفری که در داخل ماشین بودند راننده، همسرش و 3 فرزند خردسال آنها در جای حادثه جان دادند. کمیته حالتهای فوق‌العاده با اظهار همدردی به نزدیکان قربانیان این صدمه از همه رانندگان بار دیگر خواسته است که هنگام حرکت در راه خیلی هوشیار باشند،
و تمام قاعده‌های حرکت در راه را به خصوص سرعت را قطعاً رعایت کنند. یادآور می‌شویم روز 27 میلیون سال 2024 بر اثر برخورد دو اپل در موضع افتابلیقا در کنار شهر کولاب در جنوب شرقی تاجیکستان 7 ساکن نویه مومن آباد از جمله یک مادر جوان با 3 فرزند خردسالش به هلاکت رسیده. 4 نفر دیگر چند روز باز با جراحت‌های وزنین در شعبه ریانیماسیون بیمارستان کولاب قرار دارند. راه‌های تاجیکستان از لحاظ صدمه‌های مرگ‌آور راه‌های پرخطر دانسته شده. هر سال بر اثر صدمه‌ها در این کشور تا 400 نفر کشته و تا 1200 تن دیگر معیوب می‌شوند. تماشابینان عزیز، یادآور می‌شویم خلاصه مهمترین اخبار تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد تماشا دارید. برنامه را ادامه می‌دهیم. هیئت وزیران ایران روز 3 ایون سال 2024 نامه تصویب لغو روابط با تاجیکستان را امضا و رسانه‌ای کرد. در این باره از سفارت ایران در تاجیکستان به آزیا پلیوس اطلاع دادند. بر اساس این نامه تصویب وزارت کارهای خارجه ایران موظف شده است که مقررات لغو روابط میان حکومت ایران و حکومت تاجیکستان را اجرا کند. در همین حال ایران نظام روابط را با شرط‌های زیرین لغو کرده است. طول بود و باش 30 روز، طرز سفر تنها سفر هوایی، مسیر از دوشنبه به تهران و برعکس، شرط عمل متقابله در صورت عمل متقابله حکومت تاجیکستان. از وزارت کارهای خارجه تاجیکستان به آزیا پلیوس لغو روابط را تصدیق کردند و گفتند مسئله‌های حجت‌گذاری و مقرراتی در وزارت کارهای خارجه ایران بررسی می‌شوند و پس از آن وزارت کارهای خارجه رسما آگاه کرده می شود. تاکید کردید که تنها بعد به انجام رسانیدن مسئله حجت‌گذاری روز به اجرا در آمدن لغو نظام روابط معین و با مکتوب رسمی جانب تاجیکستان آگاه کرده می شود. به اطلاع سفارت ایران در تاجیکستان، هیئت وزیران ایران هنوز در زمان زنده بودن رئیس جمهوری قبلی ابراهیم رئیسی نامه لغو روابط میان تاجیکستان و ایران را به امضا رسانیده است. اما از سبب رخ دادن حادثه ناخوش با مرحوم ابراهیم رئیسی این مسئله تا روز 1 ایول به تأخیر افتاد و اکنون نسخه آن را به نهادهای مربوطه از جمله به مقامات معظم رهبری، دستگاه رئیس جمهور و وزارت کارهای خارجه روان کردند. گفت همصحبت ما از سفارت ایران در تاجیکستان گفتند که حالا وزارت‌های کارهای خارجه ایران و تاجیکستان مسئله‌های مقدماتی اجرا را بررسی می‌کنند. تاریخ پیشبینی لغو نظام روابط میان تاجیکستان و ایران به سفر آخرین رئیس جمهور مرحوم ایران ابراهیم رئیسی به دوشنبه می‌پیوندد. ماه نوامبر سال 2023 در جریان سفر ابراهیم رئیسی به تاجیکستان یادداشت تفاهم درباره لغو روابط به امضا رسیده بود. آن وقت گفته میشد که لغو روابط برای 1 ماه در نظر است و آن پس از گذشتن رسمیات داخلی احتمالاً بعد 1 ماه رسما جاری می‌گردد. اما تا حال آن از رسمیات داخلی دو کشور پررنگ نگذشته است. سفر بدون روابط با مقصد تجارتی، کاری، سیاحی و حمل و نقل بین المللی بار و مسافران امکان پذیر است. اما شهروندان دو کشور که برای تحصیل، سهولت‌های مهنتی و مطبوعاتی می‌خواهند به کشورهای همدیگر سفر کنند باید روابط بگیرند. غیر از این یک شرط اساسی این است که شناسنامه‌های خارجی شهروندان باید نه کمتر از 6 ماه اعتبار داشته باشد. کمیته حالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که روزهای 1 و 2 ایول سال 2024 در ناحیه‌های کوهستان رشت چندین سیل فرو ریخته باعث از خانه‌هایشان کوچاندن بیش از 200 ساکن شده است. در ناحیه نورآباد یک راننده را سیل برده است. بنا به اطلاع کمیته حالت‌های فوق‌العاده روز 1 ایول سال 2024 تخمینا ساعت 11:30 در دهه سر پولک جماعت دهات حکیمی ناحیه نورآباد سیل یک ماشین تمغه اوپل زفیر ساکن دهه جفچی را زیر آب کرد. به آنها میسر شد که 2 کودک، یک زن و یک مرد را از ماشین بیرون کنند. متاسفانه راننده را سیل برد. در نتیجه تلاش‌های مشترک جسد راننده در 4 کیلومتر پایین‌تر از محل حادثه پیدا و به نزدیکانش سپرده شد. روز 1 ایول سال 2024 در دهه دشت مرزا جماعت دیات قلعه دشت نوی فیض‌آباد سیل آمد و در قطعه زمین نزد اولگی ساکنان باغ‌ها و راه‌های بین دهه را ضرر رساند. کارها برای برطرف نمودن پیامدهای آفت آغاز شده است. طبق اطلاع کمیته حالت‌های فوق‌العاده در منطقه رشت 1 ایول سال 2024 ساعت 2:40 بر اثر بارشات در دهه شلونک جماعت دیات قلعه سرخ رشت
سیل روز دوشنبه وحدت را موقتا بست. در برطرف کردن عاقبت‌های این سیل تکنیک و کارمندان خدمات راه نویه جلب کرده شدند. ساعت 11:40 راه تازه کرده شد و حرکت نقلیات برقرار شد. همچنین ساعت 14:56 همین روز از کیلومتر 101 تا 108 شورای وحدت رشت لخش سیل روی منطقه را بست. برای رفع عاقبت‌های آفت طبیعی تکنیک مهندسی نویه سفربر کرده شد، راه باز کرده شد. طبق اطلاع شعبه کمیته لطای فوق‌العاده در نویه سنگوار 1 ایول سال 2024 در دهه یازگند جماعت دیات طویل دره نویه سنگوار بر اثر اومدن سیل یک پول ماشینگذار را شسته است. همچنین 36 خانه و انشاءات یاریرسان ساکنان محلی زیر آب مانده است. همه ساکنان به جای امن انتقال داده شدند. با مقصد معاین نمودن خسارات و تشکیل کارهای برطرف سازی کمیسیون لطای فوق‌العاده با رهبری معاون یکم رئیس کمیته پلکوونیک لطیف زاده به محل از آفت ضرر دیده سفربر کرده شد. همین طور روز 2 ایول سال 2024 ساعت 16:10 در کیلومتر 205 راه دوشنبه وحدت رشت لخش در حدود موضع حفظک نویه لخش به سبب بالا رفتن حرارت سطح آب دریای سوغک بالا رفته آب مجرای دریای سرخاب را بست و تقریبا 500 متر راه را شسته 4 ستون برق را خراب کرد. کسی آسیب ندیده است. رفع عاقبت‌های این آفت طبیعی ادامه دارد. کمیته لطای فوق‌العاده قبلا خبر داده بود که طبق معلومات هواشناسان روزهای 1 2 ایول سال 2024 در نویه‌های علایده توبه جمهوری در ولایت سوخت و در نواحی غرب ولایت مختار کوهستان بدخشان خطر آمدن سیل باقی میماند. علاوه بر این روزهای 1 3 ایول سال 2024 در یک قطار نواحی‌های ولایت ختلان، نویه‌های توبه جمهوری و شهر دوشنبه بنابر تغییریابی آب و هوا طوفان گرد و غبار در نظر است. ریاست کارهای داخلی شهر دوشنبه روز 2 ایول سال 2024 خبر داد که کارمندان میلیسای پایتخت تاجیکستان ضمن گذرانیدن چاره‌بینی سنجشی شهروند خدای نظرف محمد رافع سال تولدش 2005 ساکن شهر دوشنبه را تکرارا برای با خود گرفته گشتن صدای سرد بازداشت نمودند. هنگام کوفتکوف از محمد رافع یک عدد کار دریافت و مصادره کرده شد. وابسته به این حالت نسبت به خدای نظرف محمد رافع پروتکل حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده. نسبتش جزا در نمود حبس مأموری به مدت 3 شبانه روز تعیین کرده شد. خود خدای نظرف یا نزدیکانش برای شرح قضیه دسترس نیستند. میلیسای دوشنبه با نشر آمار رسمی خبر داد که از جانب کارمندان میلیسای پایتخت در نتیجه عملیات سنجشی در دوام 6 ماه سپری گردیده سال جاری در عموم 62 عدد پردمیت‌های به صفت سلاح سرد استفاده شونده دریافت و مصادره کردند. از این شمار 51 عدد را کارت‌های گوناگون تمغه، 7 عدد را کاستت، 2 عدد را بیتا و 1 عدد را الکتروشوکر و تبر تشکیل می‌دهند. میلیسا در اطلاعش افزود نگرانی کننده آن است که 6 عدد چنین پردمیت‌ها محض در دست نابالغان دریافت و مصادره کرده شدند. گفته می شود نسبت به والدان آنها طبق طلبات ماده 90 کودکس حقوق ویرانکنی‌های مأموری جمهوری تاجیکستان پروتکل‌های مأموری ترتیب داده شدند. این بند قانون همچون جزا برای خنک نظری در تربیت فرزندان جریمه را به مبلغ از 216 تا 360 سامانی پیش بینی می‌کند. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش‌های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نمایید: www.bomdad.com. خوش باشید.